دوستان سلام، وقتتون بخیر. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. در این قسمت قصد داریم در خصوص NTP سرور با هم صحبت بکنیم. اول چرایی نیاز به NTP سرور رو با هم صحبت میکنیم. بعد از اون میریم سراغ انتخاب سیستم عامل که روی چه سیستم عاملی NTP پیاده سازی بکنیم و بعد از اون میریم سراغ راه اندازی. دوستان نکته‌ای که اینجا وجود داره، با توجه به اینکه توی ساختارها اکثرا از دامین کنترلر داره استفاده میشه و کلاینت هایی داریم که اتنتیکیشنشون از طریق کربروز اکتیو دایرکتوری داره انجام میشه. کربروز به صورت پیش‌فرض اگر اختلاف زمانی سیستمی که میخواد اتنتیکیشن رو باهاش انجام بده بیش از 5 دقیقه باشه، به اون کاربر اجازه نمیده که به سیستمش لاگین بکنه. پس اولین چالشی که برمیخوریم توی یک شبکه دامین سر اتنتیکیشن، پس NTP اینجا برای ما لازمه. موضوع بعدی بحث اینه که اگر شما توی ساختار خودتون از تو فاکتور اتنتیکیشن استفاده میکنید میتونه برای شما چالش ایجاد بکنه. چرا؟ چون رمزهایی که توی تو فاکتور داره تولید میشه هر 2 دقیقه یک بار عمرشونه و 2 دقیقه یک بار اینها دارن باطل میشن و از بین میرن. مثلا شما پم 360 داشته باشی مشکل میخوری اگر تایم گوشید 2 دقیقه بیش از 2 دقیقه با سیستم اختلاف داشته باشه. موضوع سوم بحث لاگ هایی که سیستم ها دارن جنریت میکنن. یک بحث اطلاعاتیه که در اون لاگه که اون موضوع مشکل ایجاد نمیشه، ولی تایمیه که اون لاگ داره جنریت میشه. شما فرض بکنید اختلاف زمانی سیستمتون بیش از 1 ساعته و لاگی که داره جنریت میشه عملا تاریخش مال 1 ساعت قبل یا 1 ساعت بعده، چیزی که داره توی سیستم ذخیره میشه. اگر ساختار شما دچار حمله سایبری بشه، اون نفری که به عنوان فارنزیکار داره میاد اونجا و داره چک میکنه که چه اتفاقی داخل ساختار شما افتاده تا بخواد این تایم ها رو درک بکنه و به تایم واقعی برسه که بتونه روند اون نفوذ رو تشخیص بده و حالا کارهایی که باید انجام بده کلی دچار چالش میشه و هزاران موضوع دیگه که نبود NTP میتونه شما رو دچار چالش بکنه توی جاب بکاپ هایی که دارید می‌نویسید و نکات دیگه‌ای که تو این حوزه وجود داره. این نکته‌ای که وجود NTP رو داخل ساختار ما نبودش رو غیر ممکن میکنه و الزام داریم برای اینکه این رو داشته باشیم چون بهمون کمک‌های فراوانی میکنه. نکته بعدی که میخوام خدمتتون بگم انتخاب سیستم عاملیه که قرار اون سرویس رو روش پیاده سازی بکنیم. ما باید زمانی که میخوایم سیستم عامل رو انتخاب بکنیم بشینیم یک سری نکات رو چک بکنیم، مثلا چه میزان دیسک از ما میگیره، چه میزان رم میگیره، چه میزان CPU میگیره، آیا ادمین ما میتونه باهاش کار بکنه یا نه، آیا تیشوتش میتونه بکنه یا نه و هزاران نکته دیگه توی اون زمینه وجود داره. یک سری از این نکات مهمی ان. همین 3-4 موردیه که اول کار بهتون گفتم. شما فرض کن میخوای از ویندوز استفاده بکنی برای اینکه NTP سرور رو اندازی بکنی، به صورت پیش‌فرض 10 تا 15 گیگ دیسک از شما میگیره. لینوکس هم به همین مقداره. 2 تا 4 گیگ رم میخوان و 2 تا 4 کور CPU هم نیاز دارن. یعنی مجموعاً اگر بخوای 2 نود رو راه اندازی بکنی، با توجه به چیزی که من اینجا راه اندازی کردم 2 تا VM گذاشتم برای NTP آپ و دان، اگر شما بخوای 2 نود استفاده بکنی مثلا نزدیک 30 گیگ شما فقط دیسک میخوای حداقلش. با توجه به آپدیت های بعدی که میاد همینطور افزایش پیدا میکنه و میره جلو. پس شما 30 گیگ اینجا دیسک میخوای، حداقل 4 تا 8 گیگ رم میخوای و 2 تا 4 کور CPU یا بهتره بگم 4 تا 8 کور CPU میخوای. با توجه به نکاتی که خدمتتون گفتم من سعی کردم یک سیستم عاملی که کمترین منابع رو استفاده میکنه و بیشترین سرویس ها رو میتونه به ما بده داخل این لابراتوار استفاده بکنیم و پیشنهادم شما دوستان اینه که در محیط واقعی هم اگر محدودیتی از سمت افتا و جاهای دیگه ندارید از این سیستم عامل استفاده بکنید، چون هم کار کردن باهاش خیلی راحته هم منابع خیلی کمی از شما میگیره. سیستم عاملی که من اومدم استفاده کردم سیستم عامل زیر مجموعه لینوکسه و در اصل روتر OS میکروتیک رو اومدم استفاده کردم. بیس لینوکسیه ولی منابع خیلی کمی استفاده میکنه. روتر OSی که استفاده کردم 5 گیگ به ازای هر نود 5 گیگ دیسک استفاده کرده، 1 گیگ رم استفاده کرده و 1 کور CPU نیاز داره. میریم و الان با هم کانفیگ ها رو انجام میدیم و امکاناتش رو میبینید. خب بریم ما هم و کانفیگ های NTP سرور آپمون رو اول انجام بدیم. یه مختصر توضیح هم در خصوص لابراتوار بدم. من سعی کردم لابراتوار رو به محیط واقعی نزدیک بکنم. به واسطه همین اومدم زون های متفاوتی رو ساختم. یک زون به عنوان زون DMZ، یک زون به عنوان زون سرور هایی که
نیاز به اینترنت ندارن و یک زون هم مربوط به کلاینت ها. پس عملا سرورهایی که قرار به اینترنت دسترسی داشته باشن توی زون DMZ هستن که یک فایروال در ورودی و خروجی اون قرار داده و زمانی که ارتباط این قرار بیاد به سمت سرورهای داخلی و شبکه لن من، یا بالعکس ارتباط شبکه لن و سرورها بخواد بره به سمت زون DMZ یا اینترنت، میاد و از فایروال هایی که این مابین وجود داره رد میشه و IPS و IDS و مابقی فیچرهای امنیتی که دارم اینجا میان ترافیک ها رو چک میکنه. خب توی ساختار DMZ یه دونه سویچ سیسکو دارم و بعد از اونم یه دونه VM دارم که روتر OS میکروتیک برای NTP آپ استریم هم استفاده میشه. توی زون سرورهام یه دونه فایروال فورتیگیت دارم، یه دونه سویچ سیسکو و NTP دان استریم هم استفاده میشه و در کنار NTP دان استریم هم یه دونه دامین کنترلر رو اندازی کردم برای اینکه بتونم تایم دامین کنترلر رو از طریق NTP دان استریم هم دریافت بکنم. دوستان ساختار در انتها به این صورت میشه که NTP آپ استریم میره از اینترنت تایم رو دریافت میکنه، NTP دان استریم میاد میره و از NTP آپ استریم تایم رو دریافت میکنه و به کلیه کلاینت ها و سرور هایی که این قسمت ساختار وجود دارن تایم رو تحویل میده و کلیه دیوایس ها و VM هایی که درون ساختار DMZ وجود دارن تایمشون رو از NTP آپ استریم دریافت میکنن. با توجه به این تفکیک ترافیکی که توی ساختار ما با این شیوه لحاظ میکنیم، دوستانی که تو حوزه امنیت کار میکنن به راحتی میتونن ترافیک هایی که این بین داره رد و بدل میشه رو به راحتی مانیتور بکنن و کارها رو به راحتی هندل بکنن. خب بریم با هم و کانفیگ NTP آپ استریم رو انجام بدیم و بعد از اون برسیم سراغ مابقی کانفیگ ها. با من همراه باشید. خب دوستان بریم کار رو با هم انجام بدیم. اول میخوایم NTP رو کانفیگ بکنیم، NTP آپمون. یه نکته رو من قبلش بهتون بگم، هر جا اکتد سوم و چهارم IP رو دیدید، مثلا 101 به نشونه اینه که ویلن آیدی 100 و IP 1. اومدم ویلن آیدی ها رو به عنوان اکتد سوم IP ها استفاده کردم. اینجا ویلن 100 دارم، اینجا ویلن 110 دارم، اینجا ویلن 130 دارم و اینجا هم ویلن 120. توی فایروال فورتیگیت هم میتونیم بریم ببینیم. اینجا زیر مجموعه پورت 2 اومدم تعریف کردم و اینجا هم زیر مجموعه پورت 3 اومدم ویلن آیدی 110 و 130 و 120 رو اضافه کردم که مربوط به اینجاست. اولین کاری که انجام میدم یه تست کانکتیویتی دارم که اینو میبندمش. بریم کار رو با هم انجام بدیم. اولین کاری که میخوایم بریم سراغ NTP آپ. یه نوت دارم مثل همیشه، بر اساس این نوت پیش میریم و در آخرم نوت رو میذارم توی کانال تلگرام. خب بریم کار رو با هم انجام بدیم. اولین کاری که میخوایم انجام بدیم میریم سراغ 103. خب این 103 اینم دومی نوت هم بیاریم بذاریم اینجا. خب دوستان یه نکته اینجا وجود داره، این بالاش نوشته آپ، در اصل اومدم توی سیستم آیدنتیتی اینو گذاشتم آپ، آیدنتیتی این رو هم گذاشتم دان، به نشونه این که این NTP آپه و این NTP دانه که NTP دان از این بر میاد به NTP آپ ترافیکش رو میرسونه و تایم این رو میگیره و این هم اتوماتیک خودش از اینترنت داره تایم میگیره. پس عملا سرورها نیازی نیست که دسترسی به NTP آپ داشته باشن. بریم کانفیگور با هم انجام بدیم. خب بر اساس نوتمون اولین کاری که باید انجام بدیم NTP آپمون باید اینترنت داشته باشه. پینگ 4 تا 8 رو میگیریم که داره یا نه. همونطور که میبینید پینگ 4 تا 8 رو به نشونه اینترنت چک کردیم داره. بعد از اون کاری که باید انجام بدیم اینه که بریم سراغ ساعت و تایم زونمون رو تنظیم میکنیم. خب میریم وارد سیستم میشیم، وارد کلاک میشیم. تایم زونمون رو اینجا میتونیم آسیا تهران رو بگردیم پیدا بکنیم و انتخاب بکنیم. خب آسیا تهران اپلای میکنیم، همه چیز اوکی شد. بعد از اون بعد بریم NTP سرورمون رو از این مسیر انتخاب بکنیم. خب بعد بریم توی سیستم NTP کلاینت. خب میخوایم به این سیستم یک NTP سرور تعریف بکنیم، چون این سیستم میخواد بره از اینترنت تایم رو دریافت بکنه. خب یه دونه FQDN هست که این FQDN رو من اینجا میذارم، یه دونه پول اینترنتیه که همه دوستان میتونن از این استفاده بکنن. انیبل رو میزنم، اوکی میکنم، وضعیت از استاپ به ویتینگ و بعد از اون به سینکرونایز بعد تغییر وضعیت پیدا بکنه. خب همونطور که مشاهده میکنید رفت و تایم رو از اینترنت دریافت کرد. یه اینفو لاگ هم اینجا انداخت که تایمتون رو از این ساعت به این ساعت تغییر دادم.
خب اوکی میکنم، میام بیرون. بعد از اون بعد برم تایم رو چک بکنم که دارم چک میکنم میبینم اوکی. بعد از اون گفتم که NTP سرور رو برو راه اندازی کن و انیبل کن. توی سیستم NTP سرور میرم وارد سیستم میشم و NTP سرور رو انیبل میکنم. با این کار که دارم الان انجام میدم روتر OS من تبدیل میشه به یک NTP سرور. اوکی میکنم و تموم شد. یعنی کل کارهایی که ما باید سمت NTP آپ انجام میدادیم همین بود و کل داستان تموم شد. حالا بریم کارهای NTP دان رو انجام بدیم. NTP دان هم دقیقاً مشابه NTP آپ، ولی تنها تفاوتی که داره اینه که به جایی که NTP سرورش سمت اینترنت باشه برای دریافت تایم، میشه NTP داخلی خودم. خب میریم سراغ سیستم، بعد میریم سراغ ساعت، بعد از اون تایممون رو میذاریم روی آسیا تهران، اپلای اوکی میکنیم. بعد از اون میریم سراغ NTP کلاینت، میخوایم بگیم برو تایم رو از NTP سرور قبلی دریافت کن. IP NTP سرور قبلی چی بود؟ 103. همین چیزی که اینجا دارید میبینید. اولین چیزی که ما باید چک بکنیم که این اصلا ارتباط داره باهاش، میتونه 103 رو ببینه. بله میبینه. آیا اینترنت هم داره اصلا؟ نه اینترنت نداره. خب بریم NTP کلاینت رو تنظیم بکنیم که بتونه بر تایم رو از NTP سرور ما دریافت بکنه که اصلا خودش تایمش اول سینک بشه. خب اپلای میکنیم. شاید فرآیندش زمان بر باشه. اگه زمان بر باشه سرعت ویدیو رو میبرم بالا. اینجا شما میتونید مشاهده بکنید. خب همونطور که مشاهده میکنید به راحتی رفت و تایم رو دریافت کرد. یه لحظه اون رو هم بیاریم بذاریم اینجا. همونطور که مشاهده میکنید تایم ها با هم سینک شدن و مشکلی نداره. خب اوکی میکنیم، میریم برای قسمت بعدی. میگه حالا میخوای چیکار بکنیم؟ میگم میخوام NTP سرور رو کانفیگ کنم. دوستان یه نکته رو من اینجا خدمتتون بگم. دوستانی که روترشون مستقیم اینترنت دسترسی داره، یعنی PPOE کانکشن روی اون ست شده یا به هر طریقی توی اینترنت وجود داره، اگر میخوان NTP سرور رو کانفیگ بکنن حتما یه فایروال پالیسی تو چین اینپوت برای سورس ادرس IP پوله ایجاد بکنن که کانکشنه بتونه میره بیرون، بتونه برگرده به راحتی و NTP رو کانفیگ بکنه. خب بریم سراغ کانفیگ NTP سرور. NTP سرور رو هم میارم، تیک انیبل رو میزنم و اپلای و اوکی. کل کارهایی که باید سمت NTP سرور و NTP کلاینتمون انجام میشد، چه توی NTP آپمون چه توی NTP دانمون انجام شد و کل فرآیند تموم شد. یکی از خوبی های روتر OS میکروتیک همینه که در کمتر از یه دقیقه ما کانفیگامون رو کامل زدیم و انجام دادیم. خب بریم سراغ دیوایسامون رو کانفیگ بکنیم. اولین دیوایسی که میخوام کانفیگ کنم دیوایس سیسکو رو میخوام کانفیگ بکنم. من اینکه دیوایس های سیسکو رو کانفیگ بکنم، اول یه شو تایم میگیرم که ببینم اصلا وضعیت تایمم چطوریه. میگه 12 و 5 دقیقه. تایمش درسته. بریم ببینیم اصلا NTP داره. نه NTP سرور براش کانفیگ نشد. پس میریم توی کانفیگ ترمینال و NTP سرور رو براش کانفیگ میکنیم. نکته: سرورهایی که توی DMZ هستن حتما تایمشون رو از NTP آپ بگیرن و سرورهایی که توی لوکال هستن از NTP دان تایمشون رو بگیرن و حتی کلاینت هایی هم که توی این زون هستن کانکشناشون فقط بیاد به سمت NTP دان و به سمت DMZ نره، برای اینکه بتونین مدیریت ترافیک داشته باشید. خب بریم سراغ 103 و تایم رو ازش دریافت بکنیم. خب تایم رو دریافت کردیم. یه دوشو NTP استاتوس هم بزنیم ببینیم تنظیماتمون تغییر کرده یا نه. بله همونطور که مشاهده میکنید کانفیگ NTP مون نشسته و پولمون هم هر 8 ثانیه یک بار داره فراخوان میکنه. خب تنظیمات رو ذخیره میکنیم و از اینجا میایم بیرون. میریم سراغ سرور بعدی، یا بهتره بگم سراغ سویچ سرورها. مجدد اینجا یه دوشو NTP استاتوس میگیریم که آقا NTP داریم اصلا یا نه. میگه نداریم. میگم خب میخوام کانفیگ بکنم. میگه خب بگو اطلاعاتت رو. میگم 192. یه کار دیگه هم قبلش کاش میکردیم، تایم رو میگرفتیم ببینیم وضعیت تایممون چطوریه. خب بریم تایم رو هم گرفتیم. بریم سراغ NTP سرور. خب 192 168. این بار IP 110.6 رو میدیم.
110.6 که NTP سرورمونه. خب یه دوش و NTP سرور استاتوس هم بگیریم. یه سرور اضافه زدیم. خب همونطور که می‌بینید کانفیگمون اینجا هم اعمال شده و کانکشنمون برقرار و داره کار میکنه. خب این رو هم ذخیره میکنیم. اینجا هم به همین منوال. اینجا هم اگر قرار باشه تایم بگیره روی همه سویچ ها این کار رو باید انجام میدادیم، ولی چون من اطمینان داشتم که کانکشن هم برقراره به خاطر همین تست کانکشن رو بعضی از سویچ ها نزدم. اینجا تست رو زدم برای که مطمئن بشید این کانکشن باید وجود داشته باشه که سویچتون بتونه از NTP سرور به راحتی تایم دریافت بکنه. خب بریم سراغ NTP سرور 192.168.110.6. این هم آی پی NTP سرور دان من که بتونه بره از اون تایم دریافت بکنه. خب اینجا هم کانفیگ هم اعمال شده. یه رایت میکنم و از این قسمت هم میام بیرون. کانفیگ های سمت سویچ های سیسکو رو به راحتی انجام دادیم و تونستن تایمشون رو از NTP سرور دریافت بکنن. چالشی که توی ساختارها وجود داره با دامین کنترلر. دوستان یه نکته رو خدمتتون بگم. زمانی که شما داخل ساختار خودتون دامین کنترلر دارید، هر تعداد سیستمی که توی ساختار شما باشه و جوین دامین باشه به صورت اتومات تایمش رو از دامین کنترلر دریافت میکنید. یک نکته فقط اینجا لازم هست خدمتتون بگم، اونم در مورد این موضوعه که یک سری سرویس ها عملا اسماشون و پروتکل هاشون اومده اینجا به صورت پیشفرض اضافه شده. نگاه بکنید مثلا ویندوز AD یک سری پروتکل داره. این رو من باز میکنم برای اینکه ببینیم چه زیر مجموعه هایی داره. یه نکته که اینجا خیلی مهمه، NTP جزء سرویس هایی که عضو گروه ویندوز AD باشه نیست. برای اینکه شما بعد از اینکه تایم رو اینجا کانفیگ میکنید بتونید به راحتی تایم رو از طریق کلاینت ها بیاید و سمت دامین دریافت بکنید، اینه که حتما بیایید و NTP رو اینجا اضافه کنید. می‌بینید NTP رو باید بیایید اضافه کنید. خب یه دور دیگه من DC رو بزنم. خب DC هست، NTP رو هم بزنیم بهش اضافه کنیم. خب NTP رو بهش اضافه کردم، اوکی میکنم. بعد از این کار به راحتی کلاینت های شما میتونن تایمشون رو از اکتیو دایرکتوری دریافت کنن. خب آی پی اکتیو دایرکتوری من 132، آی پی که ریموت دسکتاپ زدیم 132. بریم یه سری چیزها رو چک بکنیم و بعد از اون کانفیگ ها رو با هم استارت بزنیم. خب اولین چیزی که میخوام چک بکنم اینه که سورس تایم من در حال حاضر کجاست. میگه که لوکال سیموس کلاکه، یعنی میره از مادربرد اون سرور شما این اطلاعات رو میخونه یا از هایپروایزرتون میخونه. خب کانفیگ NTP هم یه دور به من نشون بده. خب اینجا هم کانفیگ های NTP کلاینت رو داره به ما نشون میده که داستان از چه قراره. اینها رو میگیرم که بعد از اعمال کانفیگ ها برگردیم و اینها رو با هم موردی چک بکنیم. خب پیرامون هم یه چک بکنیم. خب این هم لیست پیرایی که داریم، در حال حاضر هیچی نداریم و در وضعیت پندینگه. خب بریم کانفیگ رو با هم انجام بدیم. اولین کانفیگ که سمت اکتیو دایرکتوری بعد انجام میشه توی گروپ پالیسی بعد بریم به این مسیره. خب یه گروپ پالیسی داریم به صورت پیش‌فرض برای دامین کنترلرها. اینو ادیت میکنم و میرم به این مسیری که اینجا نوشتم. میرم وارد پالیسی میشم، ادمینستریتیو تمپلت، وارد سیستم میشم و میرم در انتها ویندوز تایم سرویس و تایم پرووایدر. دقیقاً اتفاقی هم که اینجا میفته مشابه اتفاقیه که ما سمت NTP های میکروتیک داشتیم و تنظیم کردیم. اولین کاری که انجام میدادیم این بود که آدرس NTP سرورمون رو می نوشتیم. دقیقاً همین کار من الان اینجا میخوام انجام بدم. 192.168.110.6. قبل از اینکه این ارتباط رو بخوام
این کانفیگر رو بخوام اعمال بکنم یه تست ارتباط هم بزنم که کانکشن هم برقرار باشه. بله کانکشن هم برقرار به سمت 100-6. خب اینجا NTP سرورم رو برای اکتیو دایرکتوری مشخص کردم، تایپش رو میذارم روی NTP و اوکی میکنم. برای اینکه NTP کلاینت من فعال بشه بعد بیام اینجا و این رو انیبل بکنم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادم یه GPU update /force میزنم برای اینکه کانفیگ هایی که اینجا تغییر دادم همون لحظه روی دامین کنترلر من اعمال بشه. خب همونطور که مشاهده میکنید تنظیمات باید الان اعمال شده باشه. بریم سراغ تایم پرووایدر ببینیم NTP کلاینت ما که اینجا لوکال بود چه اتفاقی الان براش افتاد. بریم سراغ کانفیگوریشن. همطور که مشاهده میکنید NTP سرور در انتهای اینجا اعمال شد از طریق پالیسی، در صورتی که اینجا به صورت لوکال بود و هیچ اطلاعاتی هم از NTP سرور بیرونی وجود نداشت. خب بریم پیرش رو چک بکنیم ببینیم پیرمون رو هم شناخته یا نه. خب پیرمون هم همونطور که مشاهده میکنید شناخته. کار بعدی که باید انجام بدیم اینه که یه دونه کوئری بگیریم ببینیم سورسمون رو هم شناخته یا نه. همونطور که مشاهده میکنید سورس ما رو هم شناخته. خب چرا تایم ما درست نیست در صورتی که تایم ما الان یه دونه روتر رو بیارم بالا تایممون رو بتونیم ببینیم. تایم ما الان ساعت 2:15. چرا اینجا تایم ما درست نیست؟ کاری که ما اینجا انجام ندادیم تنظیم تایم زون بوده. بریم این کار رو با هم انجام بدیم. تایم زونمون رو درست بکنیم. تایم زونمون رو میذاریم روی تهران 3:30. دیلین تایم رو هم برمیداریم. همونطور که مشاهده میکنید تایم ما درست شد و به راحتی تایم رو داره دریافت میکنه. برای اینکه تایم ما یک بار سینک بشه میایم از این کامند استفاده میکنیم که تایم ما رو سینک بکنه. همونطور که مشاهده میکنید کامند رو ما ساکسسفولی داد. کار بعدی که میخوایم انجام بدیم برای اینکه چک بکنیم چه اختلاف زمانی داریم میتونیم از این کامند استفاده بکنیم که بررسی میکنه چه اختلاف زمانی بین دامین کنترلر ما و NTP سرور ما وجود داره. همونطور که مشاهده میکنید کمتر از 1 ثانیه اختلاف زمانیه که بین دامین کنترلر ما و NTP سرور ما وجود داره. خب دوستان نگاه بکنید این نکته که اینجا من خدمت شما گفتم همین موضوع رو میتونید بیاید سمت ویندوز هایی که جوین دامین نیستن هم به راحتی انجام بدید. یعنی برید توی گروپ پالیسی و با اعمال همین تنظیمات به راحتی NTP سرور رو روی اونها هم کانفیگ بکنید. برای اینکه تایم ویدیو زیاد نشه من این کار رو انجام نمیدم. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. شب خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار.